درود و مهر به توی دوست داشتنی، تویی که همراه و همسفر من هستی در این لحظه با یک پیام و یک فال دیگه از حافظ شیرازی. به محض این که کاری رو در جهت منافع کسی انجام میدی، نه تنها اون شخص به تو فکر میکنه بلکه خداوند هم داره به تو فکر میکنه. گاهی برای جلوگیری از بحران لازم نیست بجنگیم، فقط کافیه سیاست سکوت رو انتخاب کنی. تو میتونی هر کاری رو که دوست داری انجام بدی اگر فقط باورت واقعا این باشه که از پسش برمیای. زمان برای هیچ کس متوقف نمیشه و بر نمیگرده و اضافه هم نمیشه. پس قدرش رو بدون، دوست بدار کسی رو که بهت پند میده، نه کسی که فقط ستایشت میکنه. و دونستن کافی نیست، باید به اون دونسته عمل کنی و اگر در مسیرت مانعی وجود داشت، این فقط یک نشونه است، نشونه این که هدفت ارزشمنده. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهنت رو آماده کنم برای دریافت پیام امروز. میخوایم از هیاهو شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم تا گرمای کلام حافظ رو با هم بچشیم. من سکوت میکنم تا با تمرکز نیت کنی، تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برای امروز من و تو داره. غزل 87 حافظ شیرازی میگه: حسنت به اتفاق ملاحت جهان گرفت. آری به اتفاق جهان میتوان گرفت. افشای راز خلوتیان خواست کرد شم. شکر خدا که سر دلش در زبان گرفت. زین آتش نهفته که در سینه من است، خورشید شعله‌ای است که در آسمان گرفت. میخواست گل که دم زند از رنگ و بوی دوست، از غیرت صبا نفسش در دهان گرفت. آسوده برکنار چو پرگار می شدم، دوران چو نقطه عاقبتم در میان گرفت. آن روز شوق ساغر می خرمنم بسوخت، کآتش ز عکس عارض ساقی در آن گرفت. خواهم شدن به کوی مغان آستین فشان، زین فتنه ها که دامن آخر زمان گرفت. می خور که هر که آخر کار جهان بدید، از غم سبک برآمد و رطل گران گرفت. بر برگ گل به خون شقایق نوشته اند، کان کس که پخته شد می چون ارغوان گرفت. حافظ چو آب لطف ز نظم تو می چکد، حاسد چگونه نکته تواند بران گرفت. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر ابیات و پیام کلی غزل و در آخر فال امروزی که با نیت اومدی بشنوی که چه پیامی ازش میگیریم. در ابتدا بگم که غزل 87 حافظ به خاطر یکی از فتوحات دوره حکومت شاه شجاع سروده شده و حافظ از برد شاه شجاع توی یکی از جنگ‌های داخلی حسابی خوشحال و سر ذوق اومده. حافظ با یک عالمه تعبیر ظریف و قشنگ حرف میزنه و جهانگیری و قدرت شاه رو به خوشگلی و ملاحت ممدوح ربط میده. میگه اصلا هیچ کس زورش نمیرسه از زیبایی یار چیزی بگه یا توصیفش کنه. آخرش هم حافظ برای شکرگزاری میگه راه کوچه پس کوچه میخونه رو در پیش گرفتم. و بریم ببینیم با چنین تاریخچه‌ای که مال این غزل هست بیت به بیتش چی داره به من و تو میگه. توی بیت اول میگه
خوشگلی تو وقتی با اون شیرینی و دلبری جمع میشه کل دنیا رو پوشش میده و دل آدمو میبره. یعنی فقط قیافه نیست، یک جذابیت خاص هم کنارش هست که همه رو جذب میکنه. میگه آره وقتی همه چی با هم جور باشه میشه دنیا رو گرفت. انگار داره میگه موفقیت وقتی میاد که چند تا ویژگی خوب کنار هم باشن. یه جور تعریف حسابی و اقرارآمیز از محبوبه. توی بیت دوم که میگه افشای راز خلوتیان خواست کرد شم، شکر خدا که سر دلش در زبان گرفت. میگه شم میخواست راز عاشقها رو لو بده، انگار داشت میسوخت و میخواست همه چی رو بگه، ولی خدا رو شکر که زبونش بند اومد و نتونست حرف بزنه. یعنی چی؟ یعنی بعضی رازها همون بهتر که پنهون بمونه. یه اشاره به راز دل عاشقه که نباید هر جایی گفته بشه. زین آتش نهفته که در سینه من است، خورشید شعله است که در آسمان گرفت. آتشی که توی دل من روشنه اونقدر شدیده که خورشید جلوی اون فقط یک شعله کوچیکه. داره میگه عشق من از خورشید هم داغ‌تره. یعنی حرارت دلش رو داره با بزرگترین چیز دنیا که حرارت داره مقایسه میکنه. یک اقرار و نشون دهنده اون شدت عشقشه که با لحن و زبون و هنر خودش داره بیانش میکنه. میخواست گل که دم زند از رنگ و بوی دوست، از غیرت صبا نفسش در دهان گرفت. میگه گل میخواست از خوشگلی و عطر یار تعریف کنه، اما باد صبا از حسادت نذاش حرف بزنه. یعنی حتی طبیعت هم طاقت تعریف از اون زیبایی رو نداره. اینجا غیرت و حسادت رو به باد نسبت میده. در اصل میگه زیبایی یار انقدر زیاده که همه جلوش کم میارن. آسوده بر کنار چو پرگار میشدم، دوران چو نقطه عاقبتم در میان گرفت. یه زمانی مثل پرگار آروم یه گوشه ایستاده بودم، بی درد سر و راحت زندگی میکردم، اما روزگار مثل نقطه وسط پرگار منو کشید وسط ماجرا، تو دل داستان. یعنی یهو افتادم وسط درد سر عشق. داره از چرخ روزگار و تغییر حال و روزش میگه. آن روز شوق ساغر می خرمنم بسوخت، کاتش ز عکس عارض ساقی در آن گرفت. اون روزی که شوق شراب و عشق اومد سراغم، همه هستی و داشتهام سوخت و رفت، چون آتیش از برق صورت ساقی افتاد به جونم. یعنی فقط یک نگاه یار کافی بود که دلش آتیش بگیره. اینجا سوختن خرمن یعنی از دست دادن آرامش قبلی. خواهم شدن به کوی مغان آستین فشان، زین فتنه ها که دامن آخر زمان گرفت. میگه میخوام برم سمت میفروشا و اهل حال. دیگه خسته شدم از این همه فتنه و شلوغی دنیا. آستین فشان یعنی بیخیال و رها. میگه دنیا خیلی به هم ریخته شده، پس پناه میبرم به شادی و بیخیالی که بلدم راهشو، بلدم کجا برم اون بیخیالی بیاد سراغم. میخور که هر که آخر کار جهان بدید، از غم سبک برآمد و رطل گران گرفت. میگه می بخور و خوش باش، چون هر کی فهمید آخر دنیا چی میشه غم غصه ها رو کنار گذاشت، به جاش یه جام حسابی برداشت و زندگی کرد. یعنی وقتی میفهمی دنیا فانیه دیگه زیادی هم هرس نمیخوری، دیگه زیادی هم هرس و جوش این دنیای بیارزش رو نمیخوری و بازی رو اونجوری که خودت بلدی ادامه میدی. به برگ گل به خون شقایق نوشته اند، کان کس که پخته شد می چون ارغوان گرفت. روی گلها با رنگ سرخ شقایق نوشتن هر کی به بلوغ و پختگی رسید مثل گل ارغوان سرخ شد. یعنی آدما وقتی عاشق واقعی میشن رنگ و حالشون عوض میشه. سرخی اینجا نشونه تجربه و سوختنه، نشونه پختگیه. حافظ چو آب لطف ز نظم تو میچکد، حاسد
چگونه نکته تواند بران گرفت. میگه وقتی شعر تو انقدر لطیف و قشنگه مثل آب زلاله و میچکه، حسود دیگه چی میتونه بگه؟ هیچ ایرادی نمیتونه بگیره. یعنی کار خوب خودش جواب همه بدی‌ها رو میده. بریم با هم سراغ پیام کلی این غزل قبل از اینکه با توجه به نیتت بخوایم فال امروز رو برداشت کنیم از غزل 87. پیام میگه الان یه دوره‌ایه که اگر خوبی‌هات رو کنار هم بذاری میتونی حسابی بدرخشی و موفق بشی. همونطور که توی شعر گفت، توی غزل گفت وقتی حسن و ملاحت با هم جمع بشن جهان فتح میشه. یعنی فقط یه ویژگی کافی نیست، باید اعتماد به نفس، صبوری و خیلی از اون فضیلت‌های انسانی رو کنار همدیگه داشته باشی تا به اون موفقیتی که میخوای برسی. پیام میگه توی دلت یه آتیشی هست، یه شوق، یه آرزو یا یک عشقی که خیلی قویه. شاید حتی خودت هم از شدت این حس تعجب کنی، بدون که این آتیش قراره تو رو جلو ببره، نه باعث سوختنت بشه، به شرطی که درست هدایت بشه این شوق و این میل. یه پیام مهم دیگه‌ش اینه که راز دلت رو پیش هر کسی نگو. هر حرفی رو هر جا نزن. بعضی چیزا ارزششون به همون پنهون بودنشونه. سکوت به موقع خیلی وقتا از 1000 تا حرف زدن بهتره. از یه طرف هم میگه ممکنه روزگار یهو بندازتت وسط یک ماجرا، یک تغییر، یک عشق، یک تصمیم بزرگ. نترس از تو دل ماجراها رفتن که این خودش رشده. تو قراره تو این مسیر پخته تر بشی. یه جاهایی هم خیلی رک میگه به واقع داره اینو صادقانه داره میگه دنیا 2 روزه. انقدر هرس نخور، انقدر خودت رو اذیت نکن، یکم سبکتر بگیر ماجرا رو، یکم حال دلتو خوب کن. لازم نیست همه چیزو کنترل کنی. بعضی وقتا باید رها کرد و سپرد. در کل پیام صحبت از یک راز و شهودی میکنه که میگه تو توانایی درخشیدن رو داری. عشق یا شوقی قوی تو دلته که شاید نباید خیلی ازش مطلع بشن. حسود هم ممکنه اطرافت باشه، ولی جالبه که بدونی کاری از دستش بر نمیاد و آخرش اینه که با دل گرم و حال خوب جلو برو. دنیا مال کسیه که با دل زندگی میکنه، نه با ترس. وقتی خوبیاتو دست کم نگیری و بذاری قشنگی درونت کنار جذابیت رفتارت بشینه، میتونی دلت رو بزرگتر از ترسات کنی. دنیا همیشه با زور بازو فتح نمیشه. خیلی وقتا با نور درون و حال خوبه که میشه دلها رو برد. اگه یه آتیشی تو دلت هست، یه آرزو، یه عشق، یه هدف، لطفاً خاموشش نکن. فقط چون بقیه درکش نمی‌کنن نباید اون حذف بشه. همون آتیش که قرار راهت رو نشون بده، بدون یه روزی باعث رشد و کمال تو میشه. یه چیز دیگه هم یادت باشه، همه چی رو لازم نیست داد بزنی. ما خیلی وقتا یاد گرفتیم موفقیت رو فقط شعار بدیم و حتی به دستش هم نمیاریم و شعارش میدیم. بعضی رویاها وقتی آروم و بی سر و صدا جلو میرن قشنگتر به نتیجه میرسن. سکوت با اعتماد به نفس خیلی قوی تر از هیاهو بی دلیله. و همونطور هم که بهش اشاره کردیم دنیا 2 روزه. انقدر سخت نگیریم. حال دلتو فدای نگرانی های بی پایان نکن. و بریم ببینیم با نیتی که تو داشتی فال امروز برات چی داره. بعد از معنی کردن و تعبیر و تفسیر بیت غزل 87 میگه یه کمی وسواسی و عجول و یک دنده‌ای.
ازت میخواد که قدری صبر و حوصله داشته باشی که کارها بر اثر شکیبایی انجام میگیره، نه بر هوای این که خودش خود به خود جلو بره و من عجله کنم که اون زودتر شدنی بشه. صبر کردن. مسافرتت حتمیه. خرید و فروش هر دو برات سود داره و چقدر جالبه که بعد از مدت‌ها توی فال امروز میگه بیمار شفا پیدا میکنه. از مسافر خبری دریافت میکنی و امکان اومدنش زیاد شده و جالبه که بگم ازدواج عملیه. در انجام و اجرای نیتت تردیدی وجود نداره و انجامش خیلی ساده و آسونتر از همیشه شده و این رو هم داره بهت میگه که خیلی دوستت داره، از صمیم قلب بهت عشق میورزه و این تو هستی که داری بی محبتی میکنی. قدری آرومتر باهاش رفتار کن و ستم نکن. پات توی مسئله‌ای کشیده شده که چاره‌ای نداری، نمیشه همینجوری ازش اومد بیرون. لازمه که فوراً با یکی از بستگان درجه اول و مهربان و صادقت در موردش مشورت کنی و بدون سر و صدا بتونی موضوع رو حل کنی. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. اینو بگم و برم. سپهری میگه زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.